سلام دوستان عزیز، خوش آمدین به یکی از برنامه آشپزی ما و ما امروز میخوایم که بازم برتان آشپزی کنم و این بار میخوایم که برتان یک جرمن رول آماده کنم و میبینین که جرمن رول یک خوش رنگ و خوشمزه آمده و داخلش هم گوشت آبجو شدگی، مرج دلمه برنگ سبز و همچنان زردک می باشد. شما می توانید داخلش کچالو، کرم و دونه و مرج دلمه هم اضافه کنید طبق میل دلتان. و اول می خواهیم که خمیرش آماده کنیم. برای خمیرش 3 گلاس آرد ضرورت داریم و 3 گلاس آرد به مقدار ضرورت هم روغن اضافه می کنیم سریش و پودر کیک، نمک، تخم گشنیز، مرج سیاه، اینا رو هم داخل خمیر اضافه میکنیم چون خمیرش بسیار یک طعم خوب به خود میگیره و همچنان به مقدار ضرورت آب سریش اضافه میکنیم و این خمیر میکنیم. تقریبا باید 40 دقیقه الی 1 ساعت استراحت کنه. فاطمه بیاید از این بود میگی چیز نباشه، شیشه نباشه، ما پاک کردیم. ببینید دوستان، خمیر ما آماده شد و من به یک قسم زغاله کردم و حالی هم برای مواد داخلش پیاز اول سر روغن میندازیم. البته روغن اقدر داغ است و نه اقدر هم یخ و همچنان مرج دلمه و به مرج دلمه و پیاز که خوب همراه یک خود سرخ شد میکس شد همراهش زردک میندازیم و بعد از زردک گوشت آبجو شدگی رو میندازیم و مسالجاتش رو میندازیم و همچنان کمی سس سیاه که برای سوپ استفاده میکنیم از اون میندازیم سریش و همچنان سس کمرای برگر میخوریم از اون.
اینجا هم که خمیر ما به یک قسم شد و حالا هم داخلش به یک قسم پر میکنیم. و اینجا ما روغن ماندیم که روغنیم داغ شوه و هم از جرمن رولایی که آماده کردیم میندازیم داخل روغن که خوب سرخ شود. آره.
ببینین دوستا جرمن رول ما در آخر آماده شد و میبینین که چی یک رنگ به خود گرفته و من 100% مطمئن هستم که بسیار خوشمزه آمده و شما هم حتما در خانه‌تان امتحان کنین چون بسیار یک آسان خوشمزه می باشد و وقدر به مواد زیاد هم ضرورت ندارد.